20 دارم الان ویدیوشو بگیرم بعد 10 دقیقه می‌ذارم. خیلی هم لذت بخش. برنجمون هم ایرانیه، نون داغ سنگک. بفرمایید سیبره میدونیم وقتی همه را هم داریم. بفرمایید خانم شاهی شلواره زنانمون خانم اینجاست بفرمایید. من ریختم سینه آب. اگر کرشه پیدا کردی این زرنگه بازان فرش به شما باشه دست کن. کجایی جان؟ بیا دم رو در بیا دم در کمک هست. اون پایین. بشه البار.
میذارم الان ویدیوشو بگیرم بعد 10 دقیقه میذارم چی بگیم نمیدونم دلایل یه نگاه من میزنم من میگم دادم چپ